سعادت جان شیرین خواهر عزیزم، من شما رو بسیار دوست می‌دارم. همه خرسندم که در همه خیلی یک روزی زمستان باش که مادرتون شما بر یک انسان دلگرم تولد کردید. جاشان بهیش شوه. من پدرتون میشناختم. عمرتون دراز شوه. فقط در سایه دولت فرزند و نبیره گردید. سلامت باشید. بسیار شادیم سعادت بانو، امروز زادروز دارید. صمیمانه تبریک میگم از نام تحریریت، از نام مرکزی مدنیت ملی تاجیکان ولایت سرخان دریا، و باشد که همیشه سعادتمند باشید، هم در زندگی، هم در کار و هم در جاده ایجاد. به شما همیشه کامیابی میطلبم. حالا نصیب باشد از شما امیدهای کلان داریم. من سالی گذشته کتاب بسیار چاپ کردید، من بعد هم این بردوام باشد و همیشه مخلصانتان زیاد باشد. شما همیشه جوان شوید. الله تعالی به همه اسمت بگرداند. درخت عمر تو پربار گردد، تو را بخت و سعادت یار گردد. در این دنیا بزید 100 سال دیگر، که دنیا از تو مینتدار گردد. جز نگویم که رودکی گفته، 1000 سال بزید 100,000 سال. صدقاً تبریک میکنم، عمرتان دراز شد. السلام علیکم. من امروز در جشنواره سعادت بانو اشتراک داریم. من به این کس خواهر عزیزم هستم. عمری دراز، سپراز و تمام خوشی‌های زندگی را آرزو میکنم. در جاده علم، در جاده صنعت، در جاده تعلیم و تربیت هرگز خسته نباشید. خورشید صفت بسا جهانگیر شوید، 100 ساله شوید و پس از آن پیر شوید. تشکر. سعادت جان، دوست عزیزم، خواهر مهربان، اجازت فرمایید با زادروزتان شما را از صمیم قلب تبریک و تهنیت گویم. به شما عمری درازی با برکت، دیدن کمال فرزندان و نبیره و عبیره به شما نصیب گرداند و در جاده هم معارف هم ایجاداتتان موفقیت های نو به نو آرزومندم. همیشه سربلند و موفق باشید. یا رب دل بادش ده، یا عمری درازش ده، فخرش ده و نازش ده تا فخر بود ما را. همیشه فخر مایید و همیشه فخر ما بماند. ابو شکلی بلخی میگویند که دو چیز از دل اندوه بیرون برد، رخ دوست و آواز مرد خرد. امروز از این چهره های زیبای و گرم شمایان، امروز از این سخنان صمیمی شمایان باور کنید سرم به آسمان رسید. همیشه زنده باشید. بسیار خرسند کردید. من 10 سال دیگر جوان شدم، 10 سال دیگر با زیبا میمونم به فکرم. بار دیگر 18 سالگی مبارک. 18 سالگی. تشکر.